به نام خالق هستی. کائنات هوای شما را دارد. فصل 4، بخش 2. راهب‌ها در آن منطقه به مدیتیشن پرداختند و در مدتی که در آن منطقه اقامت داشتند آمار جرم و جنایت به طرز شگفت‌آوری تا 16% کاهش یافت. این پدیده یعنی قابلیت نیروی مسرت بخش مراقبه در تغییر نیروی آگاهی جمعی اثر ماهاراشی نام دارد. علت عملی شدن اثر ماهاراشی این است که امواج آلفای مغز افرادی که مدیتیشن می کنند بسیار قدرتمند است. این امواج قادرند با نفوذ در محیط خود را به افراد ساکن در آن منطقه برسانند و تأثیر مثبتی بر قلب و ذهن و رفتار آنها بگذارند. برای کسب اطلاعات بیشتر در این زمینه رجوع کنید به مقاله پیشگیری از جرم از طریق اثر ماهاراشی نوشته دیوید دابلیو جانسون سال 2003 مجله بازپروری بزهکاران. هنگامی که عده زیادی از مراقبه کنندگان در یک جا جمع می شوند، تلاش آنها می تواند به یک جامعه و یا حتی سیاره‌ای سامان بدهد. کارل یونگ، روانشناس و روانپزشک شمایلگرا می گوید روانشناسی فردی شاخه بسیار کوچکی از روانشناسی جمعی است، درست مانند موج کوچکی که بر سطح اقیانوس وسیع می خروشد. روانشناسی جمعی در واقع همان عامل نیرومندی است که تمام زندگی بشر را دگرگون می کند. دانسته‌هایش از کائنات را ارتقا می دهد و تاریخ را رقم می زند. روان جمعی بر اساس قوانینی عمل می کند که کاملا با عقل و شعور بشر متفاوت هستند. همه ما در اعماق ذهنمان به طور مستقیم با میدان منسجمی از انرژی در ارتباط هستیم. از طریق دعا، مدیتیشن، تعیین اهداف مثبت و خوشحالی می توانیم به آن میدان روح و انرژی تازه‌ای ببخشیم و به این صورت موجی از صلح و آرامش را در دنیا ایجاد کنیم. اگر خوشحالی را در زندگی خود اولویت قرار داده و هر روز از طریق مدیتیشن با منبع شادی و خوشحالی ارتباط برقرار کنید، نه تنها عمیقاً احساس خوشحالی می کنید، بلکه تأثیر زیادی نیز بر افراد و شرایط زندگی خود و دیگران می گذارید. شما این توانایی را دارید که به یک فعال معنوی تبدیل شوید. می توانید از طریق انرژی مثبت خود راه حل‌های بی‌نظیری به اطرافیانتان ارائه دهید. انرژی و ارتعاشی که ما از خود ساطع می کنیم یا این سیاره را آلوده می کند و یا درمان. انتخاب شما کدام است؟ درسی از کائنات. وقتی خوشحال هستید روی تک تک موجودات جهان تأثیری مثبت می‌گذارید. شما اکنون راهکارهای گوناگونی برای کسب آگاهی در اختیار دارید. برای تغییر در ادراک خود از راهکارهای 3 فصل اول و برای پررنگ تر کردن حضور شادی، خوشحالی و آرامش در زندگیتان از تمرین‌های جدید این فصل استفاده کنید. این کار ایمانتان به کائنات را قوی تر کرده و برای شما قدرت حضور را به ارمغان می آورد. وقتی شما به این قدرت دست یابید به معنای واقعی تغییر می کنید. دیگران برای تعامل با شما اشتیاق نشان می دهند و حضور شما به آنها احساس تعالی می بخشد. شما از هر نظر پرشورتر، پر انرژیتر، جذابتر و حتی تیزتر و باهوشتر به نظر می رسید و خودتان نیز این را کاملا احساس می کنید.
و از همه مهمتر در دنیایی که بیشتر اوقات به ما احساس عجز و درماندگی القا می کند، شما احساس قدرت می کنید. وقتی اتفاقات غم‌انگیز جهان باعث رنجش خاطر شما شوند، شما این احساس را به عنوان مانعی برای جدایی از عشق قلمداد می کنید. بعد با مدیتیشن و فعالسازی امواج آلفای مغز ارتعاشات پرمهری را به کائنات ارسال کرده و آن مانع را از بین میبرید تا بار دیگر به پشتوانه قدرت کائنات صلح و شادی خلق کنید. گام پنجم، به خوشی متکی باشید تا راهنمایی شوید. حالا که از اهمیت تأثیر افکار، اهداف، کلام و انرژی بر این دنیا مطلع شدید، با خود عهد ببندید که همواره به صلح و شادی متکی باشید. به سوالات زیر بیندیشید. پاسخهای خود را در فضای خالی زیر و یا در دفترچه‌ای یادداشت نمایید. چه چیزی شما را به وجد می آورد؟ چگونه می توانید در زندگی شادی بیشتری خلق کنید؟ چگونه می توانید به بخش‌های ناخوش زندگی شادی و خوشی منتقل کنید؟ اگر شادی اولویت اول شما بود، زندگیتان چه شکلی می شد؟ من سالها به ترس متکی بودم، اما با پیشرفت در مسیر معنوی کم کم با خودم فکر کردم که اگر به جای ترس به شادی و سرور تکیه کرده بودم، الان زندگی من چه شکلی بود؟ این پرسش مرا به انجام یک آزمایش شخصی واداشت. من شروع کردم به اندازه‌گیری میزان موفقیتم بر اساس شادی و حال خوشی که در زندگی داشتم. به جستجوی شادی برخاستم. سرگرمی‌های تازه را امتحان کردم. به کوته فکری هایم خندیدم و به دنبال یافتن خوشی در تمام موقعیت های زندگی، به ویژه سخت‌ترین موقعیت ها، از مسیر مشخصی که در زندگیم داشتم خارج شدم. هرگاه احساس می کردم در دام ماجرایی منفی گرفتار شده ام، خودم را به چالش می کشیدم و تلاش می کردم تا آن موقعیت را از منظر شادی ببینم. از خودم می پرسیدم چه می شود اگر من این موقعیت را یک جور تفریح یا سرگرمی ببینم. این پرسش در هر لحظه ای که ممکن بود مرا به آغوش شادی و خوشحالی می انداخت. لزومی ندارد برای یافتن شادی حتما در پی سرگرمی های تازه یا موقعیت های مفرح باشید. همین که تصمیم بگیرید شاد باشید کافی است. لزومی ندارد برای شادتر کردن زندگی دائما در تلاش و تقلا باشید و خودتان را اذیت کنید. شاد بودن در حقیقت یک انتخاب است. مثالی میزنم. فرض کنیم شما از اینکه پشت ترافیک گیر کردید بیزارید. مسئله‌ای که در مورد بیشتر ما صدق میکنه. درسته؟ در چنین شرایطی هیچ کاری از دست شما ساخته نیست. شما باید به مقصد برسید که به خاطر یک رویداد خارجی مجبور به کم کردن سرعت خود و توقف می شوید. در چنین شرایطی شما تنها دو راه پیش رو دارید. راه اول این است که با عصبانیت و ترشرویی سر جای خود بنشینید، زیر لب یا بلند به ماشین‌های کناری فحش بدهید و عصبانیت خودتان را با بوق زدن خالی کنید. این دیدگاه منفی در نهایت شما را آشفته و کلافه می کند و حتی ممکن است موجب درگیری شما با رانندگان دیگر نیز بشود، چرا که شما به شدت کلافه و عصبانی هستید. این سناریو برای شما آشنا نیست؟ حال بیایید به راه دوم نگاهی بیندازیم. شما پشت ترافیک گیر کرده اید و برای یک لحظه متوجه کلافگی خود می شوید. به جای اینکه از کوره در بروید، این دعا را می خوانید: کائنات، از تو سپاسگزارم که به من کمک می کنی در این موقعیت هم به شادی برسم.
در یک چشم هم زدن شما به شادی متکی می شوید. به جای تمرکز بر نفرت خود از ترافیک به دنبال راههایی می گردید تا سرگرم شوید. مثلا آن کتاب صوتی را که هیچگاه وقت نداشتید گوش بدهید پخش می کنید، یا با دوستی که مدت هاست از او بیخبرید تماس می گیرید. تصمیم شما به شاد بودن موجب شادیتان می گردد، آن هم در موقعیتی که ممکن است ناراحت کننده به نظر برسد. بعد زمان مثل باد می گذرد و پیش از آن که بفهمید مسیر شما برای حرکت باز می شود. این درس شاید بدیهی به نظر برسد، اما به کارگیری آن درست در مواقعی که نیازش داریم به طرز عجیبی دشوار می شود. اتکای به شادی به صورت پیش‌فرض در ما وجود ندارد، اما هرچه این اصل را بیشتر تمرین کنیم وقوع این امر در ما نیز طبیعی تر می شود. شما قادر هستید انرژی حاصل از یک رابطه آزاردهنده را تغییر دهید، ارتعاشات محیط کاری خود را عوض کنید یا احساسات خود را با یک تصمیم درست بهبود ببخشید. تصمیم تکیه بر شادی وقتی شادی به اولویت زندگی شما تبدیل می گردد، تصمیم گیری آسان می شود. روابط با عشق بیشتری پیوند می خورند و شما ایمان می آورید که کائنات هوای شما را دارد. وقتی شما افکار بهتری در سر داشته باشید، کلمات توانمند کننده بیشتری به کار ببرید، دعاهای بیشتری بخوانید، مدیتیشن های طولانی تری انجام دهید. سرور شادی را هم به طور طبیعی تجربه و ابراز خواهید کرد. این کار آن آزادی و رهایی را که به دنبالش بودید به شما می بخشد و درها را برای حمایت کائنات باز می گذارد تا به شکلی که تصورش را هم نمی کنید از شما حمایت و پشتیبانی می کند. گام ششم، از حمایت کائنات قدردانی کنید. هنگامی که شما به حضور شاد خود متصل هستید، حمایت کائنات را به سمت خود جذب می کنید. به طور مثال پس از سخنرانیم در تورنتو و احساسی که از همراه داشتن بال فرشتگان روی صحنه تجربه کردم، به رختکن رفتم تا وسایلم را جمع کرده و به طرف فرودگاه حرکت کنم. به جز من تنها افراد حاضر در رختکن دوستم جولی و همسرش بودند. ما لحظاتی کنار هم به گفتگو نشستیم و بعد من از جا بلند شدم که بروم. هنگامی که برخاستم همسر جولی چشمش به گردنبند کوچکی افتاد که روی میز قرار داشت. او آن را برداشت و رو به من گفت گبی، نمیدانم چرا ولی احساس می کردم این مال توست، و بعد آن را به طرف من گرفت. روی آن گردنبند یک فرشته بود همراه با این عبارت: دریافت کن. من به او گفتم بله، مطمئنم که این مال منه. من ایمان داشتم که آن گردنبند یک نشانه است و میخواهد به من بفهماند که تعهد من به کائنات به رسمیت شناخته شده است. سال بعد من یک بار دیگر برای سخنرانی به تورنتو رفتم. بعد از سخنرانی خانم جوانی به سمت من آمد و گفت گبی، خیلی خوشحالم که دوباره به تورنتو آمدی. من پارسال هم به سخنرانی تو آمده بودم و از طریق یکی از مدیران صحنه برایت هدیه‌ای فرستادم. یک فرشته که زیرش نوشته بود دریافت کن. نفسم بند آمد. برای یک لحظه معنای حقیقی زندگی با حضور کامل را با تمام وجودم احساس کردم و حمایت کائنات را پذیرفتم. وجود آن گردنبند در زندگی من تصادفی نبود و تمام طول آن مدت به خود من تعلق داشت. وقتی شما خودتان را به طور کامل در برابر حضور کائنات تسلیم کنید و اجازه دهید که وجود آن با وجود شما یکی شود، وقوع چنین اتفاقی کاملا برای شما عادی می شوند. لحظاتی را که با کائنات در هماهنگی قرار دارید قدر بدانید و از اینکه با کائنات یکی شده اید خوشحال باشید.
این اتصال همیشه در دسترس شماست. برای اتصال مجدد انرژی و اشتیاق به خرج دهید تا این فرایند به فرایندی لذت بخش تبدیل شود. بیایید درس‌های این فصل را بار دیگر با هم مرور کنیم. از سر راه جریان پرمهر کائنات کنار بروید. برای هماهنگی مجدد با کائنات و به جریان انداختن این فرایند از دعای زیر استفاده کنید. من کنار می روم و اجازه می دهم تا کائنات راه را به من نشان دهد. انرژی خود را بار دیگر از طریق مدیتیشن ارزیابی کنید. تمرین مدیتیشن انرژی شما را یک بار دیگر روی فرکانس عشق قرار می دهد. اتصال به حضور خود را هدف خود قرار دهید. انرژی به همان سمتی جریان می‌یابد که اهداف شما آنجا هستند. شما می توانید هر روز اهداف تازه و قدرتمندی را برای خودتان تعیین کنید. از آنچه که می خواهید خجالت نکشید و ایمان داشته باشید که بر هر چه تمرکز کنید رشد می کنید. قدرت شادی را درک کنید. به یاد داشته باشید که شادی کاتالیزور تمام خوبی های این دنیاست. به شادی متکی باشید تا راهنمایی شوید. به هر شکلی که ممکن است به شادی متعهد بمانید. از حمایت کائنات قدردانی کنید و از هماهنگی، هدایت و نشانه‌های کوچکی که به شما یادآوری می‌کند در مسیر درست قرار دارید لذت ببرید. با تمرین نکاتی که تاکنون در اختیار شما قرار داده ایم به درک تازه‌ای از زندگی می رسید که کاملا با تصورات شما متفاوت است و خیلی زود معجزه عشق کائنات را در زندگی خود لمس خواهید کرد. هماهنگی که با کائنات را آغاز می کنید اتفاقات جالبی برای شما می افتد. در فصل 5 من داستانهایی از زندگی خودم و دوستانم را که از موهبت بی‌نظیر هدایت کائنات بهره‌مند شده اند برای شما تعریف خواهم کرد. این داستانها شما را قادر می سازند تا داستان زندگی خود را یک بار دیگر به کمک انرژی کائنات از نو بنویسید. امیدوارم فصل‌های پیش رو کمک کند تا موقعیت‌های بیشتری از هدایت الهی برای شما رقم بخورد. در پایان از شما دوستان عزیزم می‌خواهم برای حمایت بیشتر ما کانال ما را به دوستان خود معرفی کنید. برای انرژی بیشتر ما رو لایک کنید و برای ادامه پرقدرت‌تر سابسکرایب. تا درودی دیگر، درود و 200 بدرود.